خب ممنون از همگی دوستان که امروز در این تجمع و تحصن شرکت کردید و در اینجا هم دلنوشته ای از بریشه مرادی، زندانی سیاسی که نزدیک به 3 سال هست در زندان اوین هست و حکم اعدام داره و هر لحظه امکان اجرای حکم اعدام بریشه مرادی هست. دلنوشته بریشه مرادی برای همبندی 2 ساله‌اش در اوین، برای تسلیم کدام وجدان پاسخگوی کودکی ربوده شده است. سخت است همبندی کودکی باشی که قبل از آن که چشم باز کند سهمش از جهان دیوار بود، قفل بود، انفرادی بود. کودکی که هنوز بند نافش از مادر جدا نشده با صدای بسته شدن درهای آهنی آشنا شد. سخت است 2 ساله شود و به جای فوت کردن شمع‌هایش نگهبانها را بشمارد. سخت است وقتی تنها رویایش از بیرون در همان سؤال کوچک و معصومش خلاصه می شود: میری ملاقات؟ انگار تمام جهان همین چند دقیقه پشت شیشه است. سخت است وقتی تصویر پدرش را از تلویزیون نشانش می‌دهند و او با چشم‌های گرد بیخبر از مرگ فقط بگوید آقا و دنیا همانجا یک واژه را برای همیشه یتیم کند. سخت است، خیلی سخت است وقتی هرگاه کسی آزاد می شود یا شوقی که هنوز طعم تلخی را نفهمیده بگوید بریم براش آزادی بخونیم و نفهمد که آزادی برای بعضی ها نه در را باز می کند نه آسمان را. سخت است لباسهایش تنگ شود، خط بکشد، بزرگ شود و هیچ عکسی، هیچ آب یادگاری شاهد بزرگ شدن تسلیم نباشد. سخت است کودکی کنی بی آنکه اسباب بازی را لمس کرده باشی، بی آنکه خاک پات روی کفشت نشسته باشد، بی آنکه میان خنده های بچه های بدوی، زمین بخوری و دوباره بلند شوی. سخت است وقتی کودکی قبل از شناختن دنیا بی‌عدالتی را یاد بگیرد و اولین صدایی که میشناسد بمباران باشد و از همه سخت‌تر این سؤال است که مثل میله‌ای در سینه می‌رود: کدام وجدان پاسخگوی کودکی ربوده شده‌اش است؟ تسلیم فرزند 2 ساله نسیمه اسلام زهی زندانی عقیدتی بلوچ است که در دوران حبس مادرش در زندان به دنیا آمده و همچنان نزد مادرش در بند زندان اوین به سر میبرد. بریشه مرادی، بند زندان اوین، بهمن 1405. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. فری نسیمه اسلام زهی. فری نسیمه اسلام زهی. فری نسیمه اسلام زهی. فری نسیمه اسلام زهی. فری بریشه مرادی. فری بریشه مرادی. فری پخشان عزیزی. فری پخشان عزیزی. Free all political prisoners in Iran. Free all political prisoners in Iran. Stop executions in Iran. Stop executions in Iran. Stop executions in Iran. Stop executions in Iran.